سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمتتونم. تو این ویدیو میخوایم در مورد این صحبت کنیم که ببینیم چطوری میتونیم یه روتر میکروتیک رو به عنوان یک وایرلس استیشن یا همون وایرلس کلاینت کانفیگ کنیم. توی ویدیو قبلی ما گفتیم که چطور میتونیم میکروتیک رو به عنوان اکسس پوینت کانفیگ کنیم. حالا میخوایم ببینیم چطور میتونیم میکروتیک رو به عنوان استیشن کانفیگ کنیم. خیلی ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. یه دیوایس وایرلس میکروتیک قبلا گفتیم که میتونه یه اکسس پوینت باشه. علاوه بر اکسس پوینت، دیوایس های میکروتیک میتونن نقش استیشن رو هم داشته باشن و این استیشن میتونه به یک اکسس پوینت وصل بشه. مهم نیست که استیشن و اکسس پوینت هر دو از یه برند هستن یا نه. مثلا شما میتونید استیشنتون میکروتیک باشه، اکسس پوینتتون از یه وندور دیگه باشه و یا حتی برعکس. یکی از سناریوهایی که وجود داره اینه که شما میتونید یک استیشن رو روی ساختمانتون داشته باشین. به عنوان مثال این میتونه شرکتتون باشه و یا اینکه خونه خودتون باشه و شبکتون رو از طریق اون به ISP خودتون وصل کنید. تو این حالت ISP میاد روی ساختمان خودش یه دیوایس وایرلسی رو قرار میده و اون رو به عنوان اکسس پوینت کانفیگ میکنه و معمولا استیشن سمت مشتری هستش یا سمت کاربر هستش. دیوایسش به عنوان استیشن کانفیگ میشه و از اون طریق میتونه دسترسی به اینترنت داشته باشه. توی کشور ما متاسفانه به خاطر اینکه زیرساخت‌های فیبر نوری آنچنان که باید توسعه داده نشدن، از این روش خیلی بیزینس ها دارن استفاده میکنن که میتونه پهنای باند بیشتری بهشون نسبت به سرویس های مثل ADSL بده. یه قسمتی که قبلا موقعی که گفتیم چجوری میخوایم یه اکسس پوینت کانفیگ کنیم در موردش صحبت کرده بودیم، سکیوریتی پروفایل هستش. سکیوریتی پروفایل همونجا هم اشاره کردیم که برای هم اکسس پوینت و هم برای استیشن لازم هستش. قبلا در موردش چون صحبت کردیم من خیلی دیگه اینجا توضیح نمیدم. مود ما میذاریم روی داینامیک کیز، قسمت آثنتیکیشن تایپ رو معمولا میذاریم WPA2 PSK. یونیک سایفرز رو گفتیم مشخص میکنه که از چه الگوریتم رمزنگاری برای تبادل پیام‌های یونیکس بین استیشن و اکسس پوینت استفاده بشه. ما اینجا میتونیم مشخص کنیم که AES باشه یا TKIP باشه. گروپ سایفرز هم گفتیم همون الگوریتم رمزنگاری رو مشخص میکنه، با این تفاوت که برای پیام‌های مالتیکست و برودکست هستش. و مهمترین قسمت هم گفتیم اون کلیدی هست که انتخاب میکنیم یا همون پریشیت کی که هست انتخاب میکنیم که باید قوی باشه. نکته مهمی که وجود داره، شما باید بدونید که اکسس پوینت داره از چه پریشیت کی استفاده میکنه، از چه الگوریتم استفاده میکنه و دقیقاً مشابه اون چیزی که سمت اکسس پوینت کانفیگ شده رو شما بیاین تو سکیوریتی پروفایل سمت استیشن میکروتیکتون کانفیگ کنید. اگر میخواین دیوایس وایرلس میکروتیک رو به عنوان یه وایرلس استیشن یا وایرلس کلاینت کانفیگ کنین، باید برین مود رو بذارین رو حالت استیشن. البته حالت‌های دیگه‌ای هم وجود داره که الان در موردش صحبت نمی‌کنیم. اون حالت استانداردش رو میگیم که مود رو میذاریم برابر استیشن. تو قسمت باند، چون باندی که کارت شبکه ما ساپورت میکنه همون 2 گیگاهرتز یا 2.4 گیگاهرتز هستش، شما میتونید پروتکل‌های مختلفی که از این محدود فرکانسی استفاده میکنه رو انتخاب کنین. B باشه، G باشه یا N باشه. گزینه مهم بعدی اینه که SSID رو دقیقاً مشابه همون چیزی که سمت اکسس پوینت در نظر گرفته شده تایپ کنین و اینجا وارد کنین و اینکه سکیوریتی پروفایل رو که توی مرحله قبلی اونو ویرایش کرده بودین و یا ایجاد کرده بودین و اون پریشیت کی رو داخلش تعریف کرده بودین رو مطمئن باشین درست انتخاب شده. یه نکته مهمی که اینجا وجود داره، فرکانسی یا همون چنلی که شما سمت استیشن انتخاب میکنین اهمیتی نداره، چون تو این زمینه استیشن تابع اکسس پوینته و هر کانالی که اکسس پوینت فورس کرده باشه و تعیین کرده باشه از همون استفاده میکنه. اگر توی تنظیمات اینترفیس وایرلستون رو ادوانس مود کلیک کرده باشین و تو مود ادوانس باشین، یکی از پارامترهایی که به شما نشون میده رادیو نیم هستش. این رادیو نیم یه پارامتری است که مخصوص میکروتیک یا همون روتر OS تو بقیه وندورها وجود نداره. به صورت پیش‌فرض اومده مک ادرس اون کارت شبکه وایرلس توی رادیو نیم قرار گرفته، اما شما برای اینکه خواناتر بشه میتونید سمت استیشناتون و یا حتی سمت اکسس پوینتتون رادیو نیم رو ویرایش کنین و یه اسم با معناتری بذارین. اینطوری توی جدول رجیستریشن دقیقاً رادیو نیم رو میبینین و میبینین این دیوایسی که با یه مک خاص کانکت شده چه اسمی داره و چه دیوایسی هستش. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده که روترمون رو به عنوان یک وایرلس استیشن کانفیگ کنیم
و اونو به یک اکسس پوینت کانکتش کنیم. مهم نیست اون اکسس پوینت شما میکروتیک باشه و یا از هر وندور دیگه ای باشه. بعد از ما خواسته شده که روی اینترفیس وایرلسمون بیایم یه DHCP کلاینت کانفیگ کنیم تا اینطوری روتر ما بتونه از طریق اینترفیس وایرلسش یه IP دریافت کنه. بعد هم از ما خواسته شده که بریم رجیستریشن تیبل روتر R1 رو چک کنیم و ببینیم چه اطلاعاتی اونجا به ما نمایش داده میشه. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من از طریق وینباکس به روترم وصل شدم. میرم تو قسمت وایرلس و میرم تو تب سکیوریتی پروفایلز. تو تب سکیوریتی پروفایلز پریشیت کی که من قبلا تعریف کرده بودم نتورک دریم شارپ 49 بود. حالا اکسس پوینتی که من دارم و من میخوام بهش وصل بشم پریشیت کیش فرق میکنه با این. روی این دابل کلیک میکنم. پریشیت کی اون هست نتورک دریم @49. من اینو ادیت کردم تا دقیقاً مشابه اون چیزی باشه که سمت اکسس پوینت هم دارم. روی این اپلای میکنم. میرم تو تب وای فای اینترفیسزم. اینترفیس من WLAN 1 هست. روش دابل کلیک میکنم. میام مود رو اینجا چون میخوام اینو به عنوان استیشن کانفیگ کنم میذارم استیشن. چون من میدونم اکسس پوینتم 802.11n رو ساپورت میکنه بند رو میذارم 2 گیگاهرتز آنلی n. توی قسمت SSID میام مطمئن میشم که SSID رو درست تایپ کردم. SSID اکسس پوینت من هست نتورک دریم -2.14 G که G هم بزرگ باید تایپ بشه. بعدش مطمئن میشم که سکیوریتی پروفایل درست انتخاب شده. سکیوریتی پروفایل من رفتم ادیتش کردم توی مرحله قبلی. حالا همون سکیوریتی پروفایل رو انتخاب میکنم. روی اپلای هم کلیک میکنم. بعد که روی اپلای کلیک کنم اینجا شروع میکنه سرچ کردن برای اون اکسس پوینت و چون همه پارامترها درست هست کانکت تو میشه کانکت میشه به اون اکسس پوینت. اینجا هم اگه نگاه کنین اینترفیس من که ناش آر میاد به معنای اینکه رانینگ شده. پس الان من روترم رو به عنوان یه استیشن کانفیگ کردم و به یه اکسس پوینت وصلش کردم. اما روتر من برای اینکه دسترسی به شبکه و اینترنت داشته باشه نیاز داره که روی اینترفیس وایرلسش از طریق DHCP کلاینتی که میخوایم روش کانفیگ کنیم یه IP بگیره. چون سمت اکسس پوینت هم یه DHCP سرور وجود داره من یه DHCP کلاینت میام روی اینترفیس WLAN1 روترم کانفیگ میکنم. برای این کار میرم توی منوی IP DHCP کلاینت. قبل من اومده بودم روی اتر 1 هم یه DHCP کلاینت کانفیگ کرده بودم به خاطر اینکه اتر 1 من آپلینکم بود و به اون مودم یا روتر بالا دستم وصل بود. حالا میام اینو موقتا دیزیبلش میکنم. بعدش روی به علاوه کلیک میکنم. توی پنجره نیو DHCP کلاینت این بار میگم که میخوام DHCP کلاینتم روی اینترفیس WLAN1 هم ران بشه. بقیه گزینه‌ها که گفته از DNS اون استفاده کنه دیفالت روتش اضافه بشه همه رو قبول میکنم. روی اوکی کلیک میکنم. روی اوکی که کلیک کنم این DHCP کلاینت میره یا IP از DHCP سروری که رو اکسس پوینت وجود داره دریافت میکنه. IP 50.244 رو گرفتش. اگر من بیام یک نیو ترمینال باز کنم اینجا و پینگ یا IP مثل 888 به عنوان مثال بگیرم میبینم که دسترسی به اینترنت هم از روی روترم دارم. یه چیز دیگه ای که آزمایش از من خواسته بود این بود که برم تو تب رجیستریشن. من توی روترم میرم تو تب رجیستریشن. اینجا میبینم که من به یه اکسس پوینت با این مک ادرس وصل هستم. تو قسمت رادیو نیم هم اومده به من داره همون مک رو نشون میده. گفتیم رادیو نیم یه فیلدیه که خاص دیوایس های میکروتیک. من از اینجا میتونم متوجه بشم اکسس پوینتی هم که بهش وصل هستم یه اکسس پوینت میکروتیک هستش. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.